امروز همه دنیای اسلام باید قضیه فلسطین را قضیه خود بداند. این کلید رمزآلودی است که درهای فرج را به روی امت اسلامی می‌گشاید. مظلومیم اما ضعیف نیستیم. مثل امیرالمومنین علیه السلام مظلوم بود اما از همه مردان زمان خود قوی‌تر. فلسطین هم مظلومه هم مقتدره. مقتدر مظلوم، من یه وقتی سالها پیش راجع به جمهوری اسلامی اینو گفتم مثل امیرالمومنین هم مقتدر بود، قوی بود، هم مظلوم بود. واقعا امروز فلسطین اینجوریه، واقعا قدرتمنده. یعنی جوانهای فلسطینی نمیگذارن قضیه فلسطین فراموش بشه، ایستادن در مقابل تعرض دشمن، در مقابل جنایت دشمن.